دهم دسامبر برابر است با روز جهانی حقوق بشر. از این روز در هرات از سوی کمیته مسئولیت خبرنگاران در این ولایت بزرگداشت شد. یکی از محورهای مورد بحث در این برنامه چگونگی وضعیت حقوقی و مسئولیتی خبرنگاران بود. همایون نظری، مسئول کمیته مسئولیت خبرنگاران در حوزه غرب کشور میگوید که موارد خشونت علیه خبرنگاران در حوزه غرب نگران کننده است. امروز 10 دسامبر روز جهانی حقوق بشر بود. امروز طی یک محفل از سوی کمیته مسئولیت خبرنگاران افغان این روز گرامی داشت به عمل آمد. در این روز ما خواستیم که یک بار دیگر به مشکلات حقوق بشری خبرنگارا بپردازیم و فعالین مدنی. در برنامه امروز از دوستای حکومتی، جامعه مدنی، خبرنگارا، دوستای هنرمند، سینماگر اشتراک داشتند و مشکلات بررسی شد و همچنین راهکارهای پیشنهاد شد برای جلوگیری از مشکلات حقوق بشری و همچنین چگونگی رویکرد نهادهای صنفی خبرنگاری، جامعه مدنی، حکومت با مشکلات حقوق بشری که است. یکی از عمده‌ترین دستاوردهای حکومت در 17 سال گذشته فعالیت رسانه‌ها در کشور عنوان می‌شود. اما این فعالیت هم با چالش‌های برای خبرنگاران همراه بوده است. آقای نظری می‌گوید که در سال جاری میلادی 22 مورد خشونت علیه خبرنگاران در حوزه غرب کشور ثبت شده است. هر سالی که از عمر کار خبرنگار در افغانستان میگذره تهدیدها علیه خبرنگار افزایش پیدا میکنه و ما در امسال 2018 ما 22 مورد خشونت علیه خبرنگاران ما در زون غرب داشتیم که بیشترین مورد از اون مورد ولایت هرات بوده. اینا شامل تحقیر، توهین و رتکو و حتی بازداشت موقت خبرنگارا بود. متاسفانه نکته ای که بسیار تاسف باره برای ما در کمیته مسئولیت و نهادهای صنفی خبرنگاری ای است که عاملین بیشترین این خشونت ها حکومت افغانستانه. عاملین بیشترین خشونت های اعمال شده علیه خبرنگاران مسئولان حکومتی عنوان شدند. هرچند حکومت در ظاهر از فعالیت رسانه‌ای و خبرنگاران اعلام حمایت کرده، ولی در عمل خلاف آن ثابت شده است. کبیر سیار یکی از خبرنگاران در هرات میگوید که عدم دسترسی مناسب خبرنگاران به اطلاعات، عدم مسئولیت جانی و کاری و نقض حقوق بشری از خشونت های عمده در برابر خبرنگاران است. دسترسی به اطلاعات آسان به موقع برای ما مشکل است و این هم خود رساند که حداقل حکومتی ها توجه آنچنانی برای خبرنگاران و برای دسترسی به اطلاعات آسان به موقع ندارند، چون در این محفل هم نیامدند و به شدت قابل لمس عدم دسترسی به اطلاعات، خشونت علیه خبرنگاران و نگرانی هایی که ما امروز هم با کمیسیون مستقل حقوق بشر و همچنان انجمن مستقل وکلای مدافع شریک ساختیم و بحث عدم دسترسی به اطلاعات، عدم مسئولیت خبرنگاران، عدم موجودیت وکلای مستقل مدافع برای خبرنگاران و عدم به اصطلاح مسئولیت کاری خبرنگاران هست. حدود 70 سال پیش از امروز اعلامیه جهانی حقوق بشر در مجمع عمومی سازمان ملل متحد در پاریس تصویب شد. از این تاریخ به بعد همه ساله از روز جهانی حقوق بشر با موضوعات مختلف در کشورهای مختلف جهان به ویژه افغانستان بزرگداشت می شود.